درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان نزدیک بیننده این برنامه هستین. در خدمت بهار گرامی هستم. راجع به کیهانشناسی باستانی و مدرن با بهاره میریم با هم پیش بهاره خانم به استرالیا و بحث رو ادامه میدیم. فکر کنم توی این جلسه قرار راجع به کانستلیشن ها یا صور فلکی صحبت بکنیم، یعنی ایشون برای ما توضیح بدن و ما هم یاد بگیریم. میریم پیش بهار خانم. بهار جان درود بر شما. درود بر شما افشین عزیز و بینندگان عزیز که هنوز پا به پای این برنامه هستین و خیلی لطف دارین و امیدوارم که هر برنامه یه چیز مفیدی یاد داده باشه به همگی. و خیلی تشکر میکنم. این اپیزود 7 هم هستش در ضمن. بله انشالله 700 تا برنامه خواهیم داشت. انشالله. 700 هم کمه. این چیزها واقعا چی میگن، اینفینیتی، نهایت، کم هیچ بله وقت تموم بشه نیستش. ولی خب شروع کنیم. گفتم که بعضی گفته بودن که کتاب و اینا معرفی کنید، گفتم که کتاب معرفی کنم. یکی از چیزایی که امروز میخوام راجعش صحبت کنم بهار بیشتر جان ببخشید قبل از اینکه اصلا شروع حتما کنی، چون من میبینم تو کامنت ها یا بعضی وقتا به من پیام خصوصی میدن که راجع به اکانت اینستاگرام شما، تلگرام شما، یا بله اینکه چجوری میتونن با شما ارتباط بگیرن. بله اگه هر چیزی هست بفرمایید که به هر حال چون خیلی ها من مشتاقن که با شما ارتباط حتما داشته باشن. حتما بله حتما فکر میکنم اپیزود بعدی مثلا راجع به وبسایتم صحبت کنم، راجع به کارهایی که کردیم. ولی حتما من حتما اینو معرفی میکنم و آدمی هم هستم که هر کسی سوال داشته باشه، من خیلی دوست دارم سوالای این، یعنی ربط به این چیزها رو جواب بدم. اتفاقا خیلی دوست دارم و از روی سوالهای دوست آشناها و افرادی که این چند سال اخیر یه جورایی روشون تحقیق کردم، من یعنی بدون اونها هیچ وقت یاد نمیتونستم بگیرم. برای اینکه خودتون میدونید این چیزا تو دانشگاه درس داده نمیشه. هیچ نوع پلتفرمی، هیچ نوع چیزی نیستش که آدم بره مثلا بتونه والنتیر بگیره، آدم جمع بکنه. مثلا اگه شما تو روانشناسی باشین، هزاران مدل میتونین کارهای مختلف انجام بدین، درس یاد بگیرین، میتونین کلی تمرین کنین، تحقیق کنین. ولی این چیزها رو باید همینجور دیگه واقعا بدون دوست و آشنایان و بینندگان عزیز ما هیچ وقت نمیتونیم کاری بکنیم. حتما این کار میکنم. خودم نگاه کردم، یه سری سوالای خیلی خوب بودش و واقعا دوست دارم. سوالایی که میشه نشون میده که فکر میکنم ایرانی جماعت این چیزها رو خیلی به نظر من جلوتر از شاید بگم خارجی جماعت، خارجی منظورم غیر از ایرانی، انگار دنبالش بودن و میدونن. چون بعضی سوالایی که از من میشه حتی تو کامنت ها دیدم، معلومه که خیلی سطح آشنایی با این مسائل زیاده و بله از طریق ایران، همین دوستان ایران و نجوم شناسای ایران هم من خودم میفهمم که مثل اینکه تو ایران این چیزا خیلی نمیدونم، احساس میکنم فلسفی تر هستن ایرانیای عزیز. و خلاصه ما این چیزا رو خودمون به وجود آوردیم. خودمون دیگه چی میگن، نیاکان ما توی خونمونه، به نظر من توی مونمون، یعنی اون اجدادمون و نمیدونم دی ان ای ما. برای همین حتما فکر میکنم جلسه بعد خوب باشه. عالی. امروز شاید سپاس. حالا یه سری چیزا رو از تو وبسایت نشون بدم، ولی بعداً راجع به اینکه چجوری تماس بگیرین و اینا حتما قول میدم. سپاس. اولین کتابی که میخوام معرفی کنم کتاب دین رودیار هستش، مال 1930 هستش این کتاب. من اینو واسه بدبختی پیدا کردم و خیلی کتابه اسمش عجیب و غریبه. Astrology of Personality, Reformulation of Astrological Concepts and Ideals in Terms of Contemporary Psychology and Philosophy 1936. دین رودیار یه آقای یهودی خیلی معروف، یعنی سایکولوژیست یونگیان بهش میگن، کسی که کارل یونگ رو دنبال میکرده و توی چیزای کارل یونگ، روانشناسی کارل یونگ خیلی این آدم معروف هستش و بعد میره استرولوژی یاد میگیره و اینا. و ایشون یکی از کسانی هستش که سمبل های سابیانو که به خود ما ایرانی ها خیلی ربط داره، یعنی به میدلیست و به ایران و اینجور چیزها، به چیزهای زرتشتی، چیزهایی که ربط به مانی داره، به میترا داره. ایشون یکی از کسایی که حتی میاد اون، حالا من راجعش صحبت اون میشه گفت آزمایش یا اون تحقیقی که روی سمبل های سابیان میشه، ایشون یکی از کسایی که تمام تحقیقات رو روی اون انجام داده بعد از اینکه اون آزمایش اصلی انجام میشه توی 1925.
و من شاید بگم بهتون یکی از کشف‌های من توی استرولوژی برای من به عنوان دانشمند مهمترین کشف توی استرولوژی سمبول‌های سابیان بودش که من اصلا نمیدونم تو ایران راجع به اینا صحبت میشه یا نه، ولی اینها واقعا به نظر من عجیب غریب ترین نمیدونم عجیب غریب ترین چیزهایی هستن که توی استرولوژی آکالت میشه گفت وجود دارن. این کتاب خیلی جالبه. من خیلی کم خوندمش، هنوز خودم نرفتم توش، ولی حتما میخوام اینو بخونم و بیام مثلا فارسیشو حتی توضیح بدم پیج با پیج، چپتر با چپتر، چون خیلی جالبه. و دو تا کتاب دیگه هست ایشون. این کتابو نمیدونم بینندگان عزیز کسایی که خط فیزیک و اینا هستن اینو میدونن یا نه. یه پروژه تو استرالیا بهش میگن Thunderbolt Project. Thunderbolt با والاس تورنهیل و دیوید تالبوت، اینا هر دوشون آدمای ساینتیست و انجینیر هستن، آدمای چیزی نیستن و اینا این دو تا کتابو نوشتن راجع به این که اصلا اینا چالش میکنن کل فیزیکو و از پلازما فیزیکس میان، بک‌گراندشونه، و از پلازما فیزیکس میگن که ما اصلا تمام زندگی، تمام هستی الکتریسیته هستش و اینها به خاطر اینکه حتی از نوبل پرایز فیزیسیستان کلی همه کاراشون از فیزیک واقعی الهام برداشته میشه و حتی چیزهای قدیمی هم مثل حتی چیزهایی که رفته میشه گفت استوتریک، مثلا چیزهای حتی استرولوژی هم نه، ولی میشه گفت مثلا استرونومی قدیم، از اون چیزا هم الهام میگیرن، ولی کل چیزشون کلا فیزیک مدرنه. ولی متاسفانه ساینتیستا، دانشمندان به اینا میگن سودوساینس. و اتفاقا خود والاس تورنهیل توی استرالیا زندگی میکنه و این دوتا کتابو من باهاش ایشون صحبت کردم چند دفعه، ایشون برای من حتی زام کرده و این دوتا رو برای من فرستاد و خیلی آدم واقعا مهربان، خیلی حالیشه. این دوتا کتاب خیلی جالبه. نمیدونم آمازون گیر میاد یا نه، واقعا جالبه. اصلا میشه گفت یه فیزیک دیگه ای رو داره، یه هستی دیگه ای رو داره معرفی میکنه که ما اصلا راجعش فکر هم نمی‌کنیم، که کاملا با فیزیک حتی میشه گفت به کوانتوم نزدیکتره، ولی از پلازما فیزیک میاد، فیزیک پلازما. فکر میکنم ایرانیان عزیز بچه‌های فیزیک و نمیدونم ریاضیات، بچه‌هایی که خط ریاضی هستن و اینا، و یه جورایی مدل خود من بودن، مدل جوونیای من، فکر کنم خیلی خوششون بیاد از این کتابای والاس تورنهیل. اسمش از Thunderbolt Project و حتما هم توی یوتیوب برین ببینین، یک عالمه ویدیو دارم توی یوتیوب. من نمیتونم بگم که من قبول دارم که اینا درست میگن، ولی به نظر من مثل دقیقاً چیزای دیگه‌ای که ما خودمون بهش میگن سودوساینس یا میگن خرافات، به نظر من به اندازه کافی هیچ کسی تحقیق نکرده و به این چیزها نرسیده که بشه صحتشو بسنجه آدم و یعنی یه فیر پلی بهش میگن، عدالتی توش باشه که الکی بی خود نگیم خرافه بدون اینکه بشینیم و واقعا بسنجیم دلایل چیه، چرا این حرفا رو دارن میزنن، چرا این چیزا رو ادعا میکنن. خلاصه بریم سراغ زودیاک. امروز میخوام راجع به این صحبت کنم که چطور این پلنت ها وقتی میرن توی این خونه ها جریانش چیه، چون که استرولوژی همیشه میگم استرولوژی آرکیتایپاله، یعنی اینکه یه لنگویج، یه زبانه. استرولوژی یک زبانه. ما شاید هزاران زبان مختلف داشته باشیم که بخوایم یه چیزی رو مثلا دیکریپت کنیم، مثلا بریم کدا رو رمزا رو بشکافیم، مثلا کارهایی که آلن تورینگ میکرد، میرفت رمزها رو میشکافت. درست؟ و استرولوژی یک تول هست، یک دونه مثلا زبان هست که شما یاد میتونین بگیرین و بتونی یه چیزی رو مثلا اون رمزا رو بتونی کداشو بشکافی کشف کنی ببخشید. و اینا همش دلیل نمیشه که هر کسی هر جا به دنیا میاد تو اون ساعت همه اون آدم ها، اون سیاره ها اونجا میفته. اون QR کد که بهتون گفتم، اون QR کد که اون هوروسکوپ هستش، اون هوروسکوپی که سه دیمنشنال هم 3D هم نیست، شاید بگم هزاران دیمنشن داره، مثل دقیقاً مثل اون کلایدوسکوپ هست شهر فرنگ که اون چیزا همینجور میچرخه و اون تمام چیزهای هندسی به وجود میاد و هر کدوم اون چیزهای زاویه‌های هندسی هر کدوم یک کدیه و ما میتونیم اینو استفاده کنیم، اینا رو دیکود کنیم. ولی حتی اگه یه نفرم با یکی دیگه دقیقاً یک
دقیقاً 1 ثانیه حتی متولد شده باشن، اون زاویه ها هم همه چیشون عین هم باشه، خود اون کدا فرق دارن. مثلا اون ونوس، اون زهره‌ای که رفته دقیقاً مثلا برای این آدم افتاده، با اون دقیقاً هندسه‌ای که به وجود اومده بین زهره و مثلا زحل، بستگی داره که زهره طرف اسکورش چی بوده. مثلا رنگا رو که به هم میای میکس میکنی، مثلا شاید زهره یه نفر مثلا صورتی کمرنگ باشه، مثلا زحل یک نفر سبز پررنگ باشه. هر دوی اینا صورتی و سبزن، هر دوشون اگه از دور نگاه کنیم میتونیم ببینیم که اینا یه کد دارن، ولی وقتی میری میشکافی کدا رو میبینی مثلا این رنگ صورتیش با رنگ سبز این فرق، مثلا با صورتی اونی که فرق داره، رنگ سبز این باره. بعد میای اینا رو که میکس میکنی، آخرش میبینی که نه، این اسکورا همه با هم فرق دارن. برای همینم هستش که میگن هر کسی توی یه لولی به دنیا میاد. حالا اون لول، منظورم هم لول خانواده نیستش، از لحاظ میگن مثلا معنوی. بعضیا از لحاظ معنوی شما میتونید توی دهات به دنیا آمده، دهات هم نه، اصلا اسلام های مثلا تو هند هستش، بدبختا تو خرابه میخوابن، که شاید تو ایران ما اصلا نمیدونم داریم یا نداریم، چیزایی هست تو هند که ما شاید تو ایران واقعا نداشته باشیم. و میتونه اون آدم اسکور خیلی بالایی داشته باشه از لحاظ معنوی، و مثلا اون زهرش از 100 مثلا 99 باشه. از لحاظ منظورم اون بهش میگن evolution، spiritual evolution. اینا همه archetypal بهش میگن. archetypal یعنی اینکه اینا کهن الگو دارن، کهن الگوهای مختلف دارن و همه ما با هم فرق داریم تو این کهن الگوها. خیلی فلسفی و روانشناسی دیپ سایکولوژی توش زیاده. بریم اسلاید 61. بعد من اینجا اومدم این تم خونه ها رو نوشتم براتون. خیلی چیزای دیگه هستش که ننوشتم، ولی این تما همش رو فالو میکنن از این، یعنی تمام به هم یه جورایی ربط دارن. مثلا 1 و 7 این میشه محور 1 و 7 همیشه ربط داره به منیت، و 7 میشه کسی که من نیستش، یعنی کسی که جلوی من وای میسته، شادوی من، یعنی کسی که با من مخالفه. و همیشه کسانی که باهاشون میریم مثلا ازدواج میکنیم، باهاشون میریم نمیدونم یه کانتری امضای زیر چیزی میزنیم، فورمال کانترکت بهش میگن، که میتونه طرف ما رو ببره کورت، میشه خونه 7 ما. و همیشه هم خونه 7 خونه میگن پروجکشن، یعنی هر چی شما هر چی پلنت چیزی به خونه 7 داشته باشی پروجکت میکنی. میای مثلا توی سایکولوژی بهش میگن پروجکشن، شما فکر می‌کنی اون رو نداری، اصلا اون هویت رو نداری تو خودت نمیبینی، تو آدمای دیگه همش داری میبینی، چون که دقیقاً تضاد تو هست. بعد خونه 2 و 8 هم گفتم مثلا ربط داره به فایننس، به پول، واقعا به پول و به ولیو، هر چیزی مثلا قیمتش چیه، به قیمت ربط داره، چه قیمت فلسفی، چه قیمت مثلا میشه گفت مادی. بعد 3 و 9 که رفت به خدا داشت، به دانش داشت، به مثلا دانشگاه داشت، به نالج داشت و اینفورمیشن و اینجور چیزا، به مثلا اینکه همون گفتم دانش. خونه 4 و 10 هم که رفت به پدر مادر ما داشت، به اجداد ما داشتش، به مثلا هر چیزی که رفت به درون ما، قلب ما، نمیدونم هویت ما، آبروی ما، نمیدونم از این چیزا. توی مثلا مردم توی جامعه ما رو چی میبینن؟ ما رو آدم حسابی میبینن یا ما رو آدم خلافکار میبینن؟ همه خیلی رفت خونه 4 و 10 داره. خونه 5 و 11 رفت عشق داره، رفت دوستی داره، به حال و هول داره، به بچه دار شدن داره، به رومنس، به هر چیزی که رفت به واقعا عاشق شدن داره، و به ریسک کردن، چون عشق یعنی ریسک. توی استرولوژی تو قدیما همیشه میگفتن هر چیزی که رفت به هر چیزی که حال میکنی توش ریسک میکنی، چیزی که ریسک نکنی حالم نمیکنی. برای همین آدمایی که اهل ریسک هستن، بگذاریم که همش توی وگاس کازینو هستن، ولی تو زندگی عشقیشون هم چون ریسک میکنن، تو قسمت عشق و بچه دار شدن و حتی میشه گفت بتینگ، کسایی که میان و شرط بندی زیاد میکنن، تو این قسمت ها کلا زندگیشون خیلی شلوغه، خیلی زندگی جالبی دارن، ممکنه خیلی ببازن ولی خیلی هم میبرن. یعنی یه جورایی کسانی که کلا خونه 5 و 11 شون خیلی اکتیو نیست یا خوب نیستش، متاسفانه زندگی خیلی میشه گفت بورینگ زندگی دارن که توش انگار عشق زیاد نیستش، ولی خب شرط هم نمیبندن، قمار هم نمیکنن، عاشق هم نمیشن زیاد، و کمپانی هم نمیزنن. کلا زندگی یک نواخته. طرف میره مثلا یه شغل میگیره توی کارخونه جایی، صبح تا شب زندگیش یکیه، با یه نفر ازدواج میکنه، بچه دار میشه، زندگی یک نواخته. نمیشه گفتم بد، هر کسی زندگی خودشو باید بکنه، ولی مطمئن باشه خونه 50 11 احتمال زیاد یا بده یا خالیه، یعنی زیاد توش
چی میگن اکتیویتی نیست، اینا همه ربط به این پلیسمنت ها داره، اینا که این پلنت ها کجا رفتن افتادن. مثل دقیقاً این تاسا چیه همین اسمش تاسه بهش میگن، برای مثلا میخوای شما توی قمار که اون چیزا رو میندازی، مهره است، چی اسمش دقیقاً وقتی میندازی انگار مثلا این پلنت ها همه یعنی تاس میرن توی خونه ها، بستگی داره کجا بیفتن برای آدم که ما چی وقت و اون اسکورا چی باشه، اون نمره ها چی باشه از موقعی به دنیا آمدن ما، که چی بشه، چه رنگ هایی به هم یعنی چه رنگ هایی از توش در بیاد. و خونه 6 و 12 که گفتم خونه سرویس هستش، یعنی سرویس، خدمت به بقیه، خونه وظیفه هستش، خونه عشق و حال نیستش، خونه اینکه شما برید خوش بگذرونی نیستش، خونه اون بدهیایی هستش که شما به محیط زیستت داری، به تک و فامیلت داری، به آدمای بدبخت بیچاره داری، به کسایی که از شما یعنی مثل شما که هیچی اصلا هیچی ندارن تو این زندگی. خیلی آدما هستن شما دور و برتون نگاه کنین از شما خیلی کمتر دارن و اون آدما هم دور و برشون که نگاه میکنن خیلی دیگر رو میبینن که از اونها هم بدبخت‌ترن. برای همین خونه 6 و 12 خونه کلا معنویته و خدمته. بعد میریم تو قسمت 162 اسلاید 162 دقیقا همین حرفایی که گفتم هر خانه مرحله متفاوت در یک بازی آسمانی است، بستگی به صورت فلکی و قرارگی سیاره، همون که گفتم مثل اون تاسا رو که میندازیم. بعد میریم اسلاید 163 و من این عقیده خودم رو دارم میگم که به نظر من این سیاره ها هیچ تأثیر مستقیم و نیوتونی ندارن. من واقعا به نظرم نمیگم اشتباهه، اتفاقا خیلی هستن که با من بحث کردن که نه تو اشتباه میکنی، واقعا یه چیزی هست این پلن، مثلا سیاره ها جاذبه این اون الکتریک فریکونسی هزار تا چیزای دیگه به من گفتن و من مشکلی ندارم باهاش، ولی من فکر می‌کنم اصلا احتیاج نیستش که وارد چیز نیوتن بشیم، وارد جاذبه بشیم، وارد فیزیکی بشیم که تمام دانشمندا همش روش کلیدن و خیلی براشون مهم هستش. به نظر من استرولوژی رو کاملا میشه از لحاظ فیزیک نیوتنی فیزیک کوانتومی فهمید و احتیاجی هم نیستش که ما اصلا وارد فیزیک نیوتن بشیم و اونجوری به نظر من دلیلش هم اینه که به نظر میاد ما توی ماتریکسی داریم زندگی می‌کنیم و من در جلسه‌های بعد تمام دلایلش رو که خودم روش تحقیق کردم و نشون میدم و دوست دارم هر کسی که دانشمند هستش، ایرانیای عزیز ابوریحان بیرونی، بچهای ابوریحان بیرونی، من دوست دارم بیان و این چیزایی که من انجام دادم و لطفاً بیان و بسنجن و به من بگن که اینجاش غلطه اونجاش فلانه و کمک کنین. من خیلی دوست دارم، به نظر من ما باید دست رو دست هم بذاریم و همدیگه کمک بکنیم که ببینیم جریان چیه. اگه واقعا کسی جدی هستش من خیلی دوست دارم که مشارکت بکنم. اصلا هیچ چی میگن آرزویی ندارم که تو این بحث ها بخوام بشم مثلا یه آدم نفر اول، اصلا من تو این اصلا خوشم نمیاد از این چیزای نفر اول شده. من خیلی دوست دارم یه آدم های خیلی جدی بیان و من کمک کنن، کسانی که از من ریاضیاتشون و لفت برینشون خیلی قوی تره، چون من خیلی آدم دوتایی ام، دو تا مغز من با هم همیشه در حال کاره، فکر میکنم نورو دایورجنت چیزی باشم و برای من سخته بخوام فقط برم روی یک بحث و خیلی دوست دارم کسانی که خیلی یه بعدی هستن بیان به من کمک کنن چون من واقعا احتیاج دارم. بعد خونه 164 اسلاید 164 که دارم، یعنی دقیقا گفتم ربط به اون چیزهایی داره که به منیت هستش و من کی هستم، اون ایگو، اون کسی که اون شخصی که هستی، اون کلاه خودی که میپوشی چی هستش. اسلاید 165 هم اینا رو روش رد میشم سریع به خاطر که راجبش توضیح دادم دفعه قبل. گفتم امور مالی 166 هم دوباره گفتم خیلی ربط به اینفورمیشن داره و اون فلو چی میگن اون حرکت دیتا ها، مثلا حرف که شما میزنی از این به اون میری غیبت میکنی، میری تو بازار شروع میکنی حرف زدن، اون خونه 3 هستش، رفت به مرکوری، به هرمیز، به عطارد داره. خونه 4 هم که اسلاید 167 گفتم رفت خونه مادر اینا داره، 68 اینا رو همه رو روش رد میشم. اصلا کلا شما افشین جان اینا رو اضافه کنین ولی من دیگه راجبش حرف نمیزنم چون راجبش کلا حرف زدم.
ولی اسلایدها رو به نظر من اضافه کنین که بینندگان برن بتونن مثلا پاز کنن و قشنگ بخونن، برای اینکه خوندنش میخوایم زیاد بگیریم وگرنه وقت رو خیلی میگیریم بخوایم توضیح بدیم. ولی از 176 به بعد میخوام توضیح بدم. اسلاید 176 اگه برین نشون میده که من میخوام توضیح بدم وقتی این پلنت ها مثل همینجور رندوملی اینا مثل تاس همینجور میندازی میفته میره توی این خونه ها، مثلا اگه کسی نه اولش فروردین باشه، مثلا نه ببخشید فروردین بذارید کنار، خونه اول مثلا کار به فروردین، چون ممکنه خونه اول شما فروردین نباشه، بستگی به اون تالت رو داره، انرژی فروردین رو داره خونه اول، ولی اصلا با اونش کار نشه بشه. خونه اول شما هر چی که هستش اگه این مثلا به جای مثلا کدوم این سیاره ها بره توش چه چیزایی اتفاق میفته، مثلا اگه شما خونه اولتون اصلا هم ربط نداره میگم چه کانستلیشنی توش باشه، اگه توش عطارد بره چی میشه؟ کسانی که خونه اولشون عطارد هستش، عطارد حرف زدنه، هرمیزه دیگه، همش داره حرف میزنه. کسایی که خونه اولشون عطارد هستش همش حرف میزنن، همش هم راجع خودشون حرف میزنن. عطارد تو خونه اول یعنی منم طرف اگه دوستانی دارین که همش دارن راجع به خودشون حرف میزنن و همه چی راجع به خودشونه، مثلا شما داری راجع به هر چیزی حرف میزنی، طرف حرف رو میچرخونه و میاد میکنه راجع به خودش حرف زدن، چه حالا به حالیش باشه چه نباشه، اون آدم معمولا عطارد داره خونه اول، یا اینکه خونه اولش جمنای هست یعنی خرداد هستش. کسانی که خرداد خونه اول این اون کانستلیشنه، اون اسندنت تالهشون خرداد هستش و این خیلی خوب جالبه و این توی فورنزیک استرولوژی بهش میگن استرولوژی که نمیدونم فورنزیک چی میشه به فارسی. شما میای مثلا کسی رو نمیشناسی، مثلا من هر وقت میرم جلوی یک نفر، این دیگه وقتی شما استرولوژی یاد میگیرین این یه حالت مرض میشه. وقتی شما یه آدم غریبه میبینین طرف 5 دقیقه که صحبت میکنه من همینجور دارم هوروسکوپ طرفو میکشم تو مغزم، من بدون استثنا اکورت خیلی خیلی دقیق میشه. مثلا طرف هی داره روی خوش حرف میزنه، من میفهمم طرف یا خرداده تالش یا مرکوری توی خونه اولشه. اگه بخوای خیلی خیلی تکنیکال بشی ممکنه که هیچ کدوم اینا نباشه، ولی حتما بدون استثنا مرکوری یعنی همین عطارد به خونه اول طرف ربط داره، یعنی اینکه ممکنه با رولر خونه اول باشه، چون هر خونه یه رولر داره. مثلا اگه شما خرداد خونه اولت باشه، مرکوری یعنی عطارد میشه اون صاحب خونه اوله. حالا مثلا بگو خرداد نیست، مثلا بگو که خونه اول شما آذر هستش، آذر همیشه اون صاحبخونه آذر میشه جوپیتر یا هرمز، یعنی مشتری بیسیکلی. مشتری اگه چسبیده باشه به عطارد یه جایی تو چارت اصلا معلوم هم نیست کجا، ولی اگه طرف خونه اولش آذر باشه مشتری چسبیده باشه به عطارد، طرف همین خصوصیات ها رو نشون میده. برای همین هم هستش که میگم استرولوژی یه آرت، یه هنریه، ولی یه لنگویجه، یه زبان داری شما میخونی، این زبان رو باید بشینی این رمزا رو بشناسی و اینا همه اسکریپته. یعنی من مثلا وقتی میخوام اینا رو خودم برای خودم تو کامپیوتر پروگرامینگ اینا انجام بدم، اینا همشون کده و مثلا اینا کداشون یکیه. مثلا این مثلا میشه ascendant خرداد، خب ascendant x مثلا x، این اصلا مهم نیستش ببخشید x، ولی مثلا اما عطارد که میشه عطارد نه بزنین اوکی x عطارد is next to ruler of x. مثلا x هرچی باشه این صاحب خونه x با عطارد که باشه اینا کداشون یکی در میاد، یعنی این دوتا با هم یکی میشن. وقتی میای کدا رو بخوای بشکافی این مدلی کد میشکافی. برای همینه که خیلی مسخره بازی میشه، مردم میان میگن اوه من خرداد ماهی ام، من نمیدونم دی ماهی ام، من اصلا ولی مثلا من نمیدونم مثلا من خیلی آدم مشکوکی هستم ولی من مثلا آذر ماهی ام. آدم آذر ماهی اصلا نباید مشکوک باشه. بعد مثلا میان هی صحبت میکنن، خب طرف میگه من خیلی مشکوکم، دلیلش اینه که احتمال زیاد خورشیدش با پلوتوه،
شما وقتی خورشیدت با پلوتو باشه، میخواد آذر به دنیا بیای، میخوای اصلا هر ماهی به دنیا بیای، کسی که خورشیدش با پلوتو هستش کلا انرژی آبان ماهیا رو داره. اصلا مهم نیست این آدم کی به دنیا آمده باشه. برای همین این چیزها باید ما با حالت مثل این دقیقاً کدا رو که میخوای به هم وصل می‌کنی، اون مدلی باید بری جلو و تو پروگرامینگ هم همه این کارا رو باید انجام بدی، وگرنه اون بهش میگن چارت، میای اون چارت و میشکافی اش درست انجام نمیدی. ولی برای اولین بار شما میخوای اولین بار چارتتو بخونی، همون مدلی اوکیه همون مدلی خودش کلی چیزای خوب بهت یاد میده راجع به خودت. ولی بخوای خیلی دقیق بری تو بحث اون چارت خوندنت، مثلا اون هوروسکوپت رو بخوای بری خیلی خوب تحقیق بکنی، حسابی بشکافیش، باید همه این قانونا رو رعایت بکنی و اتفاقا خیلی هم سخت نیستش. بعد از این مدت قشنگ خیلی یه جورایی به نظر من خیلی منطقیه. برای اینکه ریاضیاته، واقعا میشه قشنگ آدم دوزارش بیفته. بعد تو همون 176 مثلا اگه طرف زهره خونه اولش باشه، هر چی تالش باشه اصلا مهم نیستش، طرف تالش هر چی باشه، وقتی زهره شما خونه اولت داری، شما خوشگلی و مدلی. شما اگه زن باشی همه میخوان بگیرن تو با دیت بکنن، همه میخوان مدلت باشه، شما هر جا بری همه دوست دارن بیان بغلت بشینن، همه دوست دارن دور و برت باشن، چون خوشگلی، خوش صحبتی، خوش برخوردی. مثلا میدونی چی میگم؟ و این آدم شاید توی مثلا یک مثلا فرهنگی هم به دنیا بیاد که به نظر ما اصلا، یا خانواده‌ای که همه مثلا به نظر استاندارد اینا خوشگل نباشن، ولی اون بچه از تمام اون خانواده، از اون مادر پدر، از اون فرهنگ خوشگل تره. حالا ممکنه چشم ماها چیز نباشه، ولی وقتی شما دور و بر آدمی که زهره داره خونه اولش میری، دوست داری دور و برش بمونی. آدمای خوش برخوردیان، چی میگن، خوش خلقتن یا هم چیزی. بعد اگه مرد باشن، یه چیز خیلی عجیب و غریبی که ما دیدیم، مردایی که خونه اولشون زهره دارن از سال 1930 نه حالا از میشه گفت last few decades، چند تا نسل قبل، ما میبینیم که اینها خیلی توشون LGBT هستش، خیلی خیلی زیاد و عجیب و غریب هستش. ولی یه چیزیه که به من یکی از استرولوژرها که به من درس یاد میداد گفتش و من شروع کردم اینو تحقیق کردن و دیدم نه، یه چیزی در این چیزکی هست. ببینیم کلا کسانی که زهره خونه اولشون دارن، به غیر از اینکه حالا مدل و اینا خیلی میشن و خوشگل هستن و اینجور چیزها، تو خانوما بیشتر مدل و همین کلا اینفلوئنسر و از این چیزها، توی آقایون اگه حالا LGBT هستن یا نیستن، تو آقایون خیلی تو خط چیزهای یا ونوسی هستن، چیزهایی که ربط به خانوم ها داره یا ربط به زیبایی داره یا ربط به فشن داره یا حتی بعضی موقع ها موزیک. خیلی هم میشه گفت بعضیاشون تو خط آرشیتکت، یعنی آرکیتکچر هستن، این آرشیتکت هستن. کسایی که تو کار آرشیتکت و دیزاین و اینا هم هستن میتونن ونوسی باشن و یعنی کاملا توی این چیزای مثلا ربط به خانوم و فشن و اینجور چیزا هم نباشه، دلیل نمیشه، ولی معمولا انگار پرسنتیج اونا کمتر هستش. بعد خونه اول اگه شما مثلا مریخ بره توش، طرف کلا سربازه، حالا میخواد خانوم باشه یا چی. من دوست دختر که مریخ خونه اول داشته باشه چند تا دارم و اینها دخترانی هستن که نمیتونم من بگم فمینیست، ولی خیلی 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 جرأت دارن، خیلی تو خط ورزش هستن، اصلا تو ورزش و جیم رفتن. کلا کسایی که مریخ خونه اولشون دارن آدم روانی میکنن. اینا از اونان که 6 روز 7 روز در هفته جیم هستن، معمولا خیلی آدمای میگم مثل سرباز هستن، جنگجو هستن، خیلی هم میتونم بگم خودخواه هستن و خدا امروز نیاره با شما دعوا بکنن این آدم‌ها، خدا امروز نیاره باهاشون دم بدن و اصلا هم احتیاج ندارن که کسی مراقبشون باشه. اینها آدمایی هستن که دختر حتی خیلی کوچولو هم باشه با مریخ خونه اول، شما خدا روز نیاره بخوای مثلا یه کاری بکنی حسابی، اون انرژی مریخ با اون شمشیر رو میکشه، همچی سرتون رو میبره که اصلا 10 سال نمیدونه کجا خوردی. خونه اول اگه مشتری بره، به اندازه دقیقا سایز مشتری، طرف سایزش هم بزرگ میشه. خونه اول کسانی که مشتری دارن
خیلی بعیده که سایزشون کوچیک باشه. معمولا آدمایی هستن که خیلی خوشمشربن، خیلی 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 آدمای خنده‌دار، کمدین، آدمایی که هستن جوک زیاد میگن، آدمایی هستن که خیلی خیلی خوب همش نصیحت میکنن، اصلا کلا معلم هستن و معمولا هم خیلی سایزشون هم خیلی بزرگ هستش و کلا آدمایی که اهل عشق و حالن، اهل مشروب، اهل همه چی. کلا آدمایی هستن که مردم همیشه دوست دارن دور و برشون باشن، دوست دارن همش ازشون نصیحت بگیرن. یعنی شما وقتی مشتری خونه اول داری، همینجور تلفن زنگ میزنن، همینجور پشت سر هم طرف بهت میگه تو رو خدا به من بگو من چیکار کنم. شما اصلا نخوای مثلا نصیحتم بکنی، مردم التماس میکنن و برای همین کسایی که مشتری خونه اول دارن، اگه معلمی، کوچی، نمیدونم گورویی، نمیدونم کمدیانی چیزی نیستن، واقعا دارن به نظر من وقت تلف میکنن، چون که دنیا ازت میخواد که باشی، دنیا داره اصلا میبینه شما رو به عنوان یک گورو، مثلا یه اوپرا وینفری، یک آدم سادگورو، یک کسی که میره مسافرت، مثل انتونی رابینز مثلا مسافرت میره اونجا، میکروفون رو میگیره، مردم همونجا $2000 فقط میدن میان بشینن اونجا، شما فقط حرف بزنی. خیلی خوبه آدم مشتری خونه اول داشته، حتی به اون سایز بزرگش هم میارزه. بعد خونه اول زحل که میره، خونه اول زحل 35 سال اول زندگی، 30 سال اول زندگی خیلی سخته، خیلی سخته. ممکنه بچه بولی بشه، ممکنه اعتماد به نفس خیلی بیاد پایین. سیندرلا، ما بهش میگیم چیز سیندرلا، طرف سیندرلا میشه دیگه، سیندرلا و الیور تویست و از این چیزا. این بنده خدا همش میکشه، حالا میخواد تو خانواده پولدار باشه، خانواده نمیدونم فقیر باشه، تو مدرسه مثلا خوب باشه بد باشه، بچه که کلا زحل خونه اول داره متاسفانه، و این مسئله میگن کارمیک هستش، باید پوستش کنده شه. و بعد از 35 یکی دفعه طرف اوضاعش خیلی بهتر میشه، یک دفعه میشه یک آدم بهش میگن ریش سفید، یک آدمی که همه بهش احترام میذارن، همه روش حساب میکنن، یک آدمی که همه واقعا به یک مرشد میبیننش، یک نمیدونم مولانا میبیننش، آدمی که خیلی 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 معمولا فروتن هستش. معمولا کسایی که زحل خونه اول دارن از بچگی پیرمردن یا پیرزنن، یا ولی معمولا هم به فروتنی معروف هستن. بچه‌هایی که زحل توی خونه اول دارن میکشن این چیزا رو، بچه و جوون حتی. ولی این ربط به اون اعتماد به نفس داره که بچه و خودش اون اعتماد به نفسش رو دست به دست بیاره. ولی کلا برعکس مشتری که سایز رو میاد بزرگ میکنه، زحل سایز رو کوچیک میکنه، حتی قد رو میاره کوچیک میکنه. مثلا ممکنه قد رو بیاره، یا ممکنه مثلا استخونا رو خیلی بزرگ بکنه ولی قد رو کوتاه بکنه. معمولا هم کسانی که خونه اول زحل دارن آدمایین که کشتیگیر خیلی توشون زیاده، کشتیگیر، ورزش‌های نمیدونم چی، برای اینکه خیلی سخت کوش هستن. کلا کسایی که زحلشون خیلی قویه مثل زحل خونه اول، خیلی خیلی پوست تلوف، چی میگن، میشه گفت رستم هستن، رستم میشن. خیلی میشه گفت این، من بهش میگم مثلا اسپکت رستمی. اورانوس و نپتون هم، خب اورانوس وقتی خونه اول میره، طرف نمیدونم چی بگم، طرف یه خورده آنورمال، اون یه خورده نه خیلی آنورمال میشه از لحاظ مخصوصا لباس و مو و اینجور چیزا. کسانی که شما میبینید پیرسینگ و اینا دارن، لباس مثلا عجیب غریب پوشیدن، موهاشون هر روز یه رنگ میکنن، هر روز یه استایل، هر جا که اینا میرن عجیب و غریب لباس پوشیدن برای اون جایی که دارن میرن. مثلا طرف داره میره خط، مثلا لباس صورتی میپوشه، مثلا نه که از لحاظ بی احترامی، اصلا کلا اینا ضد سنت هستن. معمولا اورانوس خونه اول کسیه که مخصوصا تو لباس و تو رفتار عجیب و غریب هستش. یعنی اصلا هر چی هم که میپوشن، چون که اینا این بهش میگن اسپکت چگوورا، اینا هر چی میپوشن یه جورایی کمونیستیه، میشه گفت یه جورایی یه پیغامی توش هست. طرف مثلا حتما مطمئن باشین، حالا شاید یه چیز، نمیگم پیغام بد یا هر چی، شاید اصلا پیغام مثلا چیزای سیاسی باشه، ممکنه مثلا پیغام باشه که راجبه مثلا انقلاب زن، زندگی آزادی، ولی مثلا طرف داره میره جایزه مثلا چی تو دانشگاه بگیره، مثلا زن، زندگی آزادی میپوشه میره، یه چیزی که مثلا شاید ربط نداشته باشه اصلا. نپتون هم خونه اول معمولا، این من بهش میگم اسپکت مرلی مونرو، چون مرلی مونرو هم اینو داشتش. کسی که نپتون خونه اول دارن، اولا که این شکلی هن، چشاشون اینجوریه، همیشه در حال خوابن،
چشاشون مثل مرلین مونرو نصفش پازه، نصف خیلی هم خوشگله چشاشون، چشای روشنی هم دارن معمولا، یا موجه‌های بلند. یه چیز عجیب غریب، نپتون خونه اول چشای درشت مثل که نصف بسته، موجه‌های تا اینجا واقعا خیلی توشون زیاده، موجه‌های عجیب غریب بلند و چشای حتی تو ایرانی‌ها رنگی، و میگم یاد اقیانوس میفته آدم وقتی نگاهشون میکنه. و یک جورایی هم همیشه آدم نمیدونه اینا چیزی زدن، چیزی خوردن، یا اصلا کلا نزده مستن ولی هستن، و یک جورایی هم همیشه در حال خندیدن و اصلا میگم انگار خوابن. و خیلی هم مواظب باشن گول نخورن، چون اصلا آدم وقتی نگاهشون میکنه، اگه شما یه آدم شارلاتان باشی فقط میخوای اینا رو گول بزنی و خیلی هم راحت گول میخورن، یا اینکه گولت میزنن. معمولا نپتون خونه اول، چون نپتون ربط به فوتوگرافی و فیلم و اینام داره، نپتون خونه اول، کسایی که نپتون خونه اول دارن مثل مرلین مونرو اینا کلا توشون مدل هم زیاده، هالیوود اکتر هم زیاد میشن، کلا تو کار هنری خیلی هستن و اگرم برن هرچی عکس شما از اینا میگیری عکساشون خیلی خیلی فروشش بالاست، تو فیلم و عکس فجیعاً عالی میفتن، کلا فوتوژنیکن، خیلی فوتوژنیکن، مثل کسایی هستن که زهره هستش خونه اولشون، فوتوژنیک شدید هستن و عکسای خیلی خوشگلی میگیرن. کلا تو کار فیلم باید برن به نظر من. خونه اول خیلی مهمه، شما باید برین ببینید خونه اول چه سیاره هایی داریم. من که ندارم، خیلی‌ها ندارن متاسفانه، ولی اون صاحب خونه اول شما مهمه. مثلا من خونه اولم میشه لیو، یعنی خورشید نگفتم ببخشید، خورشیدم اگه خونه اول بره، کسایی که خورشید خونه اول دارن در نیمچه نمکی، نیمچه‌ای، یه خورده نارسیسیست، یه خورده از خودشون راضی‌ان، خیلی میدرخشن. خونه اول خورشید رفته دیگه، از این بالاتر نمیشه. اینا میدرخشن، اینا هر جا میرن مثلا آدمای دیگه کور میشن. معمولا خیلی دوست دارن که تو لایم لایت باشن، خیلی دوست دارن که بدرخشن، خیلی دوست دارن که همه برن بشینن همه اینا رو نگاه بکنن. با پیژامه اگه وارد یه جایی بشن مردم همه دارن نگاهشون میکنن، کلا خوب میتونن اتنشن بگیرن. گفتم کلا درخشیدن و باش به دنیا آمدن، حالا یا قیافشون یه جوریه یا لباسشون، یا این بیشتر میشه گفت اون اعتماد به نفسیه که دارن، اینقدر اعتماد به نفسشون خورشیدی هستش که هر جا میرن مردم فکر میکنن خورشید وارد اون اتاق شد، اون خونه شد، اون پارتی شد. و معمولا کسانی که هیچ نوع سیاره‌ای ندارن خونه اول، اون صاحب خونه مهمه. مثلا شما تالت چیه؟ مثلا من تالم هستش مرداد، من تالم خورشیده. مثلا من دقیقا اون چیزایی که الان راجع به خورشید من کلا دوست دارم اتنشن بگیرم، خیلی خوب بلدم اتنشن بگیرم، هر جا میرم اتنشن میگیرم، اون پیژامم برام میگیرم. ولی خب چون خورشیدم خونه اول نیستش، به جای اینکه به خودم 100% بدم، به خودم مثلا 50% میدم. یعنی من رتبه‌ام خیلی کم شده به خاطر خورشید خونه اولم نیستش، ولی بازم اون کد خونه اولو دارم، یعنی کد خورشید خونه اولو دارم. یعنی گفتم کدا اینا کداشون یکیه، فقط اسکوره خورده کم میشه ازش. مثلا شما اگه خورشید تو مثلا هاوس وان، خب این خورشید خونه هاوس وان مرداد، تالش مرداده، این دوتا در میشه گفت از لحاظ کد بخوای مثلا دیکودشون بکنی یکی هستن، ولی این بهش 100 میدی شما، اینو بهش 50 میدی. بستگی هم به خونه داره، چه خونه ای رفته این خورشید، چه خونه ای رفته توی اون تاله طرف. مثلا مال من خونه ای که رفته همچه خونه جالبی هم نیستش. مال بعضی آدما خورشیده شاید خونه اول نباشه، ولی خورشیده رفته خونه پنجم که دیگه حتی از خونه اول هم کمتر نیست، شاید از 190 بهش بشه داد. برای همین خیلی مهمه این چیزا. بعد مثلا میریم مثلا خونه های بعدی، بعد میریم خونه دوم. خونه دوم گفتم رفت پول و اینا داشت، کلا مادیات، پول، همه چی، ولیو. اگه شما خورشید داشته باشه خونه دوم، یعنی اینکه شما تو پول ساختن میدرخشی. من خیلی رو میشناسم که خوب پول میسازن، از بچه‌هایی هم بودن که خانواده فقیر به دنیا آمدن، آقا اینا همیشه پول دارن. اینا هر کاری میکنن پول دارن، خوب بلدن پول بسازن و معمولا هم از خانوادهشون کمک میشه بهشون. خیلی اوقات تو خانواده‌هایی به دنیا آمدن که پدرم پول خوب میساخته و اولین سرمایه‌شون رو باباه بهشون داده یا خانواده بهشون داده، و اینا کلا خیلی اوقات مثلا شما میری اصفهان میبینی که طرف تو کار بوت جاغ نمیدونم از این کارهای هنری هستش تو بازار اصفهان،
پدرش هم اونجا، عکس با اونا همشون خورشید خونه دو هن. یا اینکه خونه دوشون مرداده. به خاطر اینکه اینا چیزای خانواده پدری، اگه شما شغل پدری رو بری ازش، یعنی تو شغل پدری باشی، یعنی که خونه دوت به پدر، خونه پولت به پدر ربط داره، به خانواده پدرت ربط داره. و معمولا کسایی هستن که میرن توی مثلا خانواده هایی که رستوران دارن، مثلا 100 سال رستوران دارن، مثلا پدر بودن همه تو کار رستوران بودن، تو کار سوهان یزد بودن، چی اینا، و همش خونه دو خورشید. و معمولا هم اون پول ساختن و اون پول سیو کردن و اینجوری از مامان بابا، از پدر یاد گرفتن. معمولا پدری بهشون یاد داده چجوری پول در بیارن، پول سیو بکنن. از اون لحاظ خیلی خوبه. و معمولا هم آدمایی هستن که کانسرواتیون، پیتریاتیک هستن. مرد اینا اگه زن هم باشن، زنهایی هستن که مدل فمینیستای قدیم هستن، به مرد خیلی اهمیت میدن، به مثلا خیلی هم مونارکیست هستن، به کینگ مثلا دوست دارن، مثلا شاهی هستن. شما هر کشوری باشه، اگه انگلستان باشی، اگه آمریکا باشی، میشه خیلی تو خط فاوندینگ فادر و پیتریاتیک و از این چیزای واشنگتن دی سی. اگه تو انگلیس باشی مونارکیستی، برای اینکه کینگ اون خورشید برات خیلی مهمه، ولیویی که داری میدی، برای اینکه خونه ولیو، اون خونه‌ای که ربط ارزش ها داره، خورشید توش رفته. شما هر چیزی که خورشید باشه برات خیلی ارزشمنده. میخواد حالا میگم شاه باشه، میخواد نمیدونم اون خورشید پوتین باشه، حالا هر چی باشه شما برات خیلی ارزشمند هستش. و معمولا هم میگم بیشتر ایرانی هایی که خیلی شاهیان most likely یا لیو خونه دومشون یا خورشید تو خونه دومشون دارن. منظورم این نیستش که کسی که شاهی هستن ندارن، منظورم اونایی که خیلی خیلی زیادی اکتیو هستن، یعنی براشون انقدر مهمه که طرف پولشو، زندگیشو میذاره میره مثلا رلی، میره نمیدونم اکتیویست میشه. مثلا من خودم به نظرم ایران باید، من بلیفم اینه که ایران باید همیشه مونارکی باشه، به خاطر هیستوری و به خاطر اینکه ما لیو نیشن هستیم، نیشن کشور به نظر من شیری هستیم و من عقیدم اونه. ولی من راستش بخواین آدم اکتیویستی نیستم، خورشیدم خونه دوم ندارم، منظورم اینه. بعد اگه عطارد خونه دوت باشه، شما باید از حرف زدن پول بسازی و معمولا هم از حرف زدن پول میسازی. این کسانی که کلا تو بیزینس، تو کامرس، تو بازاریا، اینا همشون عطارد خونه دو، یعنی منظورم اینه که اگه عطارد خونه دو باشه جابات اونا. کسایی که همش تو کار اسپوکس پرسنن، حرف میزنن برای پول ساختن، معمولا عطارد دارن خونه دو. کسانی که رانندگی میکنن عطارد دارن خونه دو، یا اینکه خونه دوشون خرداد، حتی میتونم بگم شهریورم، چون با عطارد ربط داره ممکنه باشه. زهره خونه دو داشته باشی، واقعا صدای زیبایی داری، واقعا صدات محشره، شما باید بری بخونی، شما باید بری سینگر بشی. زهره خونه دو خیلی قشنگ صحبت میکنی، خیلی خیلی قشنگ مثل شاعرها حرف میزنی، گفتم صدای قشنگی داری، گلوی قشنگی، لبان قشنگی داری، مثل دقیقا زهره خونه اول صورت قشنگی داری، زهره خونه دوم معمولا گلو و دهن خیلی قشنگ، لبای خوشگلی داری و کلا قشنگ صحبت میکنی. میگم لب خوشگل، گلوی خوشگل، این قسمت ها اینا همه ربط به خونه دو و ونوس داره و شما زهره که داشته باشی این قسمت ها خیلی خوشگله و کسایی که این قسمتش خوشگل هم حرف میزنن، عجیب غریبیه. و تو خط موزیکو گفتم شعر و شاعری هم خیلی هستی کلا، و خیلی هم دوست داری شکلات بخوری، خیلی دوست داری بخوری چیزای گرون، خاویار، واین نمیدونم $10,000، شکلات فلان. اگه شما خانم یا آقای ونوسی رو بخوای ببری دیت، شما استیک هاوس رستوران کمتر نرو، وقتی هم میری اون واین گرون رو اوردر بده. اون خانمی که خونه دو ونوس داره، زهره داره، شما اگه حسابی خرج نکنی، حسابی هم پول نداشته باشی و حساب بانکت هم خیلی زیاد توش پول نباشه، شما اون دیت اول و آخرته، اصلا شک نکن، اصلا نمیاد باهات طرف. و همیشه هم چیزایی که کسایی که زهره خونه دو دارن معمولا خانمایی هستن اینفلوئنسرها که بگای هرمیز $400,000 اونا همش بدون استثنا یا اردیبهشت خونه دو دارن، یا لیبرا یعنی مهر خونه دو دارن، یا زهره تو خونه دو دارن، یا مثلا شاید میگم رولر خونه دو با زهره است. این 4 تا کده دارم بهتون میدم. مریخ خونه دو داشته باشی، بد دهنی، فوش میدی، دوست داری فوش بدی، خیلی ممکنه سریع صحبت کنی، خیلی ممکنه رکی صحبت کنی، ولی یک جورایی هم خیلی آنستی، خیلی روک هستی، آدمی هستی که حرفی که میزنی خیلی توش پشن داری، ولی ممکنه خشن باشی، مردونه هستی. کلا یه مقدارم میشه گفتش
مثل مردانه هستی و خیلی برات مثلا خیلی هم کانسرواتیو هستی، مثلا برات سربازان مهمه، برات جنگ مهمه، برات کلا پیتریوتیک هستی، کلا آدمی هستی که ارزش‌های زندگیت در مورد جنگه. یعنی آدمی هستی که از آدمای لوس نونور خیلی بدت میاد، از آدمایی که خیلی ضعیف هستن خیلی بدت میاد. همش هم وقتی داری نصیحت میکنی، چون خونه حرف زدن یعنی خونه ولیو، ارزش هاست، ارزش هایی که داری اینه که طرف باید مرد باشه، باید یه مرد شوالیه باشه. یعنی شما زنم که باشی خونه دو، اگه مریخ داشته باشی، از اون زنایی هستی که اگه مرد آلفا میل نباشه امکان نداره، محال شما با مردی ازدواج بکنی که آلفا میل نیستش. یعنی باید طرف مرد باشه باید سرباز باشه و خود اون زنم یک جورایی اینجوریه. و کلا تو پول ساختن هم شما برید تو خط کارهای مریخی، شما باید برید از میلیتری پول بسازی، شما باید برید سرباز بشی، شما باید برید ورزشکار بشی. پول ساختن کلا خونه دو وقتی مریخ هست از چیزهای، میگم شاید قصاب باید بشی، از چیزایی که ربط به خون داره، به مریخ، به شارپ تولز، مثلا به چیزایی که ربط به مریخ داره، به جنگ داره، از اون چیزا پول در میاری. هر چیزی که ربط به خورشید، میگم به خون داشته باشه، به بریدن یک چیزی، که هر چیزی که به ربط به چاقو و نمیدونم شمشیر داشته باشه شما پول میسازی. زهرم که یادم رفت بگم، خونه دو اگه زهره داشته باشی از پول ساختن، اگه مثلا بیشتر پولت یا از خانوادت میاد، یا از زیباییت میاد، یا از چیزی که ربط ارزش های زیبات داره، حتی قیافت. خونه دو هشت وقتی ونوس میره، زهره میره، و حتی پلوتو وقتی پلوتو میره خونه یک و خونه دو هشت، ما خیلی از این آقایون خانم هایی میبینیم که توی این اونلی فنز و اینا هستن، خیلی خوب میتونن از این چیزا پول در بیارن، چون ربط به زیباییشون داره. پول از زیبایی میاد، خودتون بریم دیگه فیگرا. یه چیزی هم که یادم رفت، خونه اول اگه پلوتو داشته باشه، پلوتو تو این اسلاید من نیستش، خونه اول وقتی پلوتو هستش یه جورایی زندگی و بچه مثل همون زندگی کسیه که زحل خونه اول داره، ولی یه ذره بدتر. کسی که خونه اولش پلوتو داره ممکنه حتی تو بچگی آزار جسمی ببینن، آزار جنسی ببینن، ممکنه خیلی چیزای یعنی چیزایی که روانشون رو واقعا روش اثر گذاشته اتفاق بیفته براشون، ممکنه خیلی مرگ ببینن، جنگ ببینن، ممکنه از اون خانواده‌ای باشن که باباه مثلا تو مافیا بوده، اینا همش در حال فرار بودن، بنده خداها هر 2 سال یه بار کشور جدید همش به قایم میشدن، زندگی همش توش مرگ و ریبرث و همش توش چیزای مافیایی بوده. این خیلی سخت بوده زندگی. اینم بهتون بگم، معمولا پلوتو خونه اول خیلی سخته، مثل زحل هست، شاید بدتر. بعد خونه دو اگه مشتری بره توش، ماشاءالله پول همینجور میریزه، پول میاد همینجور. شما اصلا برو زیر پل بخواب، یکی بده $100 میده. مشتری خونه دو، حتی شما وقتی ترانزیت مشتری رو داری خونه دو، هر 12 سال یک بار همه آدمای دنیا مشتری میره خونه دومشون، هر 12 سال یک بار. بر اتفاق برای همه میفته. شما پولدار میشی اون سال پول ساختنه، معمولا خیلی سال خوبیه. و مشتری خونه دو هم داشته باشی، دلیلی که اصلا میگن شاید پولدار بشی اینه که فلسفت، اون عقیدت، همه چیز انقدر مثبته، از اون مثبت بودن شما پولدار میشی. برای اینکه اصلا همش بهش میگن اپتیمیست، طرف مثبته، برای همین انقدر مثبت شما فکر میکنی و حرف میزنی و انقدر خوب میتونی نصیحت بکنی آدما رو. هی مردم میان بهت پول میدن، آقا جون بیا تو رو خدا به ما بگو ما چیکار بکنیم. خیلی اوقات هم فاینانشال ادوایزرها، اکاونتنت‌ها، کسایی که نصیحت میکنن شما رو چجوری پولاتو جمع کنی، چجوری پول بسازی، بعد بذاری مثلا تو این اکانت و اون اکانت و اینا پولتو گرو بکنی، اسستاتو گرو بکنی، چون خونه دو ربط اسست داره. کسایی که کلا فاینانشال ادوایزر هستن، که میشه کسایی که تو بانک کار میکنن و اینا نصیحت پولی میکنن، نصیحت ارزش ها رو به شما میکنن، میخواد معلم باشه، معلم ارزش ها باشه، معلم معنویات باشه، ملا باشه، آدمایی که کلا خیلی اهل حرف زدن و نصیحت هستن. خونه دوشون اگه مشتری معمولا خونه دوشون مشتری هستش و پولم براشون از اون چیزا میاد. خیلی معلم ها مشتری دارن خونه دو. بعد زحل خونه دو، متاسفانه 30 سال اول شما هر چی در میاری نمیدونی کجا داری میره، اصلا نمیفهمی، همش داری خرج مادر پدر، خرج نمیدونم قسط دانشگاه، قسط نمیدونم دوست دختر، ازدواج میکنی طرف نصف پولتو میگیره میره، تا 30 سالت نشده اصلا طلاق، اصلا یه اوضاعی
تا سی طرف انگار مثلا سیوینگ اکانت نداره، یا همیشه هشتش گره نوشه، همیشه بنده خدا باید بره لون بگیره، یا میره کارهایی رو انجام میده که بهش مینیمم ویج میدن. خلاصه همیشه یه مشکلی تو پول هستش و برای همینم خیلی نگاتیو طرف. دقیقاً برعکس کسی که مشتری خونه دو داره، کسی که زحل خونه دو داره خیلی منفیه. و چون خیلی منفیه و خیلی هم سخت پول به جونش وصله، متاسفانه اصلا نمیتونه حتی اینوست بکنه و معمولا میگم پول میاره. کسی که خونه دو زحل داره اصلا میترسه یه قرون بذاره اونجا مثلا زیر یه اینوستمنتی. یه جورایی هم از بس بنده خدا کشیده میترسه و به خاطر همینم متاسفانه هیچ وقت اینوستمنت ندارن، یا اینکه اصلا اینوستمنت میترسن بکنن و یه دفعه خب شما اینوستمنت نکنی یا لاتاری نری بخری، خب بالاخره یه سری چیزا رو باید انجام بدی، به اون حالت مثبت فکر کردن، مثبت بودن و نمیکنن. کسایی که زحل خونه دو دارن میترسن و معمولا تا 30 خیلی میکشن. بعد از 35 کسایی که زحل خونه دو دارن تنها کسایی هستن که ممکنه بیلیونر واقعا دارم میگم، اینا شاید آدمایی باشن که بیلیونر بمیرن، میلیونر نه بیلیونر، برای اینکه انقدر رو مسئله پول اینا سختی میکشن، همه زندگیشون میره به این قسمت مادیات و حالت اینکه چجوری بتونن مادیاتشون رو بهتر بکنن. خیلی سخت کوش هستن، خیلی خیلی، و خیلی هم ولخرج هم اصلا نیستن اصلا، ولی یه جورایی یاد میگیرن که مثلا اینوستمنت بکنن. بعد از 35 مردم اینا رو آدمای خیلی مسئولی میبینن و خیلی آدمهای واقعا آدمی که شما پولو بهش بدی میدونی که پولت مثلا پیش این آدم سیفه. خیلی معمولا جویش بانکرها خیلی زحل خونه دو دارن، آدم یهودیای بانکر همیشه تو هیستوری داشتن و اینا آدمایی هستن که من 2 نفر میشناسم تو زندگیم که میشه گفتش که اگه یه ذره ترسشون کمتر بود میتونستن الان مثلا بهتر خونه زندگی رو داشته باشن. ولی راستشو بخواین میگم بستگی داره که طرف چقدر رو خودش کار کرده باشه. بعضی از این آدمای زحل خونه دو کار میکنن رو خودشون و دیگه مثلا زندگی خیلی راحتی رو دارن بعد از سن مثلا 40 50، ولی خیلی هاشون متاسفانه تو اون ترس میمونن، همیشه تو اون خیلی منفی بودن میمونن و ممکن هم هستش که میگفتم بیلیونر شن، ممکنه مالتی میلیونر شن، خیلی شانسش بالاست. ولی یک جورایی اینا آدمایی هستن که پوله رو جمع میکنن و زیر متکای جای هر جا تو بانک وحشت دارن خرج کنن، وحشت دارن مثلا برن خیریه، وحشت دارن مثلا به بچه هاشون تقسیم بکنن و خیلی اوقات متاسفانه فوت میکنن و همه این پولا میره به این و اون. و تو زندگی من اینو دیدم، خیلی دیدم، واقعا من گریم میگیره. تو زندگی طرف یه دونه باتل واین بالای $10 نخریده برای خودش، یک لباس بالای از کیمارت مثلا، فقط همه لباس از کیمارت مثلا، طرف خیلی هم سیوینگش بالاست ولی متاسفانه فقط سیو میکنن پولو، فقط پول جمع میکنن، میترسن، زندگی نمیکنن دیگه. اون خاویر ماویار نه اصلا یختی. بعد اورانوس هم خونه دو، بعد برن از AI پول بسازن، ربات AI پروگرامینگ، یا از چیزای عجیب و غریب، یا از رولوشن و برن اکتیویست بشن و برن چگوورا بشن و برن انقلاب اسلامی برن از این انقلاب بسیجیه بشن، یا اینکه کلا گفتم کارهای عجیب و غریب، استرولوژی، نمیدونم حتی کوانتوم فیزیکس، کلا چیزای اورانوسی، چیزایی که ربط به سای فای، ساینس فیکشن، نمیدونم اسپیس، چیزای عجیب و غریب اورانوسی داشته باشه. و کلا کسایی هستن که همیشه یه روز پول دارن یه روز ندارن، یه روز دارن یه روز ندارن، همینجور هاسلینگ. نپتون خونه دو کسایی هستن که یا خیلی پول دارن همیشه، یه جورایی اصلا مثل اقیانوس ماشاءالله میاد و میره و معمولا هم از چیزای هنری و فیلم و اکتینگ و اینجور چیزها، یا اینکه همیشه سرشون کلا میره. اصلا کلا داشته باشن هم همیشه سرشون کلا میره. کلا کسایی که نپتون خونه دو دارن باید با یه دونه فاینانشال ادوایزر را برن هر روز، از در که میرن بیرون یکی بعد دنبال اینا نه بیشوخی، ولی هر وقت میخوان برن اینوستمنتی چیزی بکنن، هر وقت یکی میاد پیششون یه چیز میگه اینجا توش اینوست بکن، این خیلی ایده خوبیه. آدمایی هستن که شما هر چی یه چیز خیلی عجیب غریب تر رویایی رو بتونی بفروشی اینا میخرن. اینا آدمایی هستن که برنی مداف مطمئن باش که نصف آدمایی که کلک زدن بهش از همینا بودن. خیلی نپتون خونه دو خطرناکه، برای اینکه هر چی اون خالی بندیه گنده تر باشه، هر چی اون میگن
promising the sun and the moon هرچی قول آسمون و کهکشان و خورشید و ماه و به این آدم ها بدی بیشتر میخرن و هرچی اون دروغ گنده تر باشه، کسی که نپتون خونه 2 داره راحت‌تر اون دروغ رو میخره از شما و میاد همه پول زندگیش هم بهتون میده. ولی خب نپتون خونه 2، نپتون میتونه حتی معنویت باشه. این آدمایی هستن که حتی میتونه از تارو، از استرولوژی کمتر، ولی تارو، از هنر، از نمیدونم نقاشی، از فیلم، از اسپریچوال گورو، نمیدونم از این چیزا میتونن راحت پول در بیارن. من اینو فقط خونه 3 تا 12 رو دفعه بعد میگم، خیلی جالبه، بعد بریم چیز کنیم. بعد در ضمن همه لطفاً کسانی که نمیدونن تالشون چی هستش و چه پلنتایی، چه سیاراتی خونه 1 و 2 میام خونه هاشون افتاده، لطفاً برین تو چت جی پی تی بزنین و اینو بگیرین. میتونین برین توی مثلا astro.com که خب سخت‌تر، استروسیک، اینا وبسایتاییه که میتونین برین و ببینین که چه چیزایی دارین. بعداً حالا وبسایت خودم هم میگم. حالا بریم سراغ فروغ. من فقط میخوام یه چیزی توضیح بدم راجع به اون که گفتم دفعه قبل که وقتی که نگاه میکنیم، مثلا اون یادت گفتم اون چیز چی بود، سر مار و دم مار و اینا که راجع صحبت کردیم، که گفتم ربط به نود ماه داره و ربط به کارما، ربط به دستینی، به اون مثلا تقدیر آدم ها، و این خیلی چیز مهمیه توی هوروسکوپ آدم ها، خیلی مهمه. و اینو تو هوروسکوپ هر کی میره هوروسکوپشو نگاه کنه، ببین حتما اون ببینید مال شما چی هستش، چون راجبه اینی که شما چه دلیلی داشته بعدی وارد این دنیا شدی و اون میشن توی دنیا چی هستش، خیلی مهمه. حالا من فروغ فرخزاد اسلاید 192 رو براتون گذاشتم و اون چارت فروغ هستش، میتونیم روش زوم بکنیم. بعد ببینید فروغ تقدیرش چی بوده. حالا ما راجع به تایم، یعنی تولد فروغ، از لحاظ ساعتش رو نداریم، برای همین نمیتونیم بگیم که این خونه ها درست هستش. خونه ها رو اصلا بهش کار نداشته باشه، فقط به این سیارات توی این کانستلیشن ها کار داریم. الان این نود ماهش که اون سر اژدها یا سر مار که بهش میگن، اون میشه، اون ربط داره به نود ماه شمالی. و نود ماه شمالی و نود ماه جنوبی که دقیقاً برعکس نود ماه شمالی هستش، دقیقاً 180 توی محور هستش، اینها یه تونلی هستن، بهش میگن تایم تانل، یا یه تانلی هستش. هر تونل هر چی هست که اینو مثلا هندیا خیلی راجبش نوشتن که ما تو این تونل انگار داریم و میریم و میایم. مثلا اون اینفورمیشن، اون زندگی قبل به زندگی بعد از روی این تونل انجام میشه، هر چی هست. خیلی سایفایه. و مال فروغ اگه دقت بکنیم میبینین که نود ماه فروغ که من با فلش زرد نشون دارم میدم، توی بهمن هستش، اول بهمن، اولین درجات بهمن هستش. یعنی اینکه تقدیر این زن اینه که این آدم یه آدم بهمنی میشه. یعنی اینکه یک آدمی میشه که انقلاب میکنه، توی یه چیزی انقلاب میکنه این آدم. و ما توی همون بهمن ما زحل رو داریم برای فروغ، و این زحل با اینکه نزدیک نیستش زیاد، یعنی یه زاویه بزرگی هستش بین این نود ماه و زحل، ولی بازم توی یه ساین هستش، برای همین خیلی مهمه، هنوز داره روش تاثیر میذاره. و این میشه گفت که این انقلابی که این زن قرار بکنه، انقلابی هستش که خیلی اولا که به سنت ها میره، دنبال سنت ها، به سنت ها کجدهنی میکنه، به سنت ها پشت پا میزنه و خیلی هم سخت هستش این کار. یعنی زحل معمولا میشه سنت، زحلش هم حتی افتاده توی ساین بهمن، که یعنی کلا حتی این آدم خیلی سختی میکشه یا سختی خواهد کشید که بخواد این کارو بکنه، این انقلابو بکنه، چون زحل دقیقاً همون تو اون خونه هستش، توی همون کانستلیشن هستش، صور فلکی هستش، صورت فلکی. و بعد کلا وقتی میایم نگاه میکنیم، یه چیز دیگه هم که میبینیم اینه که معمولاً میایم نگاه میکنیم ببینیم رولر اون، مثلا اون اونر اون نود ماه چی هستش. نود ماه توی بهمن تنها دو تا ما ساین داریم که رولراشون بیشتر از یه دونه است. بهمن ساینیه که رولرش 3 تا رولر داره، یه دو تا میشه گفت صابخونه قدیمی داره که بهش میگن اونر قدیمیش، یعنی اونر قبلیش میشه هندیا همیشه میگفتن بهمن،
با نود ماه و با زحل صابخونشه. بعد جدیدن استرولوژرهای جدید میگن که بهمن اورانوس اونرشه و زحل اونرشه، یعنی 2 تا اونر دارن میدن به اورانوس. همیشه به ساین بهمن 2 تا اونر میدن، یعنی این صابخونه 2 تاست. بیشتر خونه ها یه دونه صابخونه دارن، ولی بهمن همیشه ساینیه که عجیب و غریبه، مثل دقیقاً آبان. ساین آبان و ساین بهمن اینا ساین های خیلی بهش میگن خیلی کارمیک، و معمولا کسایی که بهمن و آبان به دنیا میاد اینا کارماهای خیلی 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 کارما دارن با پدرانشون. برای همین من همیشه به بهمن ماهیا و به آبان ماهیا میگم با پدرتون خیلی مراعات کنین، هر کاری میکنین با پدرتون کاری نکنین، چون کارماهای خیلی شدیدی دارن با پدرانشون. مادر نه، با پدر و خانواده پدری. و کلا فروغ یکی از اونراش که میشه بیسیکلی همون زحل تو همون خونه هستش که خیلی اینو قوی میکنه، این انقلاب، این شورش انقلاب رو توی فروغ خیلی قوی میکنه. ولی اونی که اونرش که میشه اورانوسش افتاده توی فروردین. اورانوس تو فروردین خیلی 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 چی بهش میگم جوشیه، خودجوشه، اصلا جنگجوی در حد بمب اتمه و خیلی خیلی مردانه هستش این اورانوس آخر دیگه مردانه، میشه گفت آخر شوالیه هستش، یعنی یک شوالیه دبشه. و ایشون هر 2 تا میشه گفت صابخونه های نود ماهش، تقدیرش خیلی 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 جنگجو هستن، خیلی انقلابی هستن. و من وقتی نگاه میکنم اینو میبینم که واقعا فروغ اینش خیلی جالبه، یعنی آدمیه که واقعا انقلاب کرد وقتی که وارد جامعه ایرانی شد، تو کاری که کرد انقلاب کردش. و کلا هم میتونیم ببینیم که حتی به مریخش هم باید نگاه بکنیم، چون مریخ میشه دقیقاً اون صابخونه فروردین که توش اورانوس هستش و مریخش با ماهش افتاده، خیلی خیلی روی یعنی با زنیتش افتاده، با فمینیزم، با بچهش، با مادر بودنش. و این آدم خیلی کشیده، یعنی شدیداً این تقدیر زندگیش یک جورایی صدمه شدید به زنیتش داده و به مادر بودنش، به زن بودنش. و اینا همه میگم کلا با همینجور باید بشکافیم، مثل دقیقاً اون مارپیچ بریم توی این چارت که ببینیم. بعد این سابیان سیمبولا هم که براتون بعداً دفعه بعد توضیح میدم. این سابیان سیمبولا، سابیان ها یه جورایی اصلا از میگم زروانیزم، از زروان، از مانی، نمیدونم از چیزای ایرانی الهام گرفتن. سابیان ها خیلی آدم‌های میشه گفت اوراکل بودن، پیشگو بودن، استرونومر بودن، خیلی خیلی چیزای جالبی بودن و از همون منطقه‌های خودمون اومدن. و این سمبل هایی که برای فروغ هستش، مثلا اگه اسلاید 193 بریم، اینا همه با ریموت ویوینگ درست شده، بعدا من هفته بعد توضیح میدم. و این سمبل ها ربط به دقیقاً چارت آدم ها داره، مثلا اینا الان فقط ربط به چارت فروغ داره فقط. و وقتی ما این سمبل ها رو نگاه میکنیم، مثل ریموت ویوینگ، مثل سایکیکال ویوینگ میشه گفت، هر سمبولی ربط به یک میشه گفت یک درجه زودیاک داره. و اگه شما رو اون درجه یه پلنتی چیزی داشته باشی، اون سمبوله رو میگیری. و هر آدمی سمبولای خودشو داره، مثلا سمبولای من خیلی سمبولای آدم دیگه فرق، همه با سمبولای خودمون داریم. برای فروغ و وقتی میشینیم نگاه میکنیم برای آدم‌های خیلی معروف، من هزار تا اگزمپل هستش، همه بعد برم ببینن. شاکینگ هست، شوک میشین، خواب از سرتون میپره، چون که انقدر رفت به زندگی آدم‌ها دارن این سمبول ها. و بخوای مثلا روش آمار انجام بدی، واقعا شاکینگ هستش. حالا من دفعه بعد همه رو خیلیشون نشون میدم بهتون، ولی مثلا این نگاه بکنین مال فروغ سمبولاش اصلا واقعا آدم شوک میشه، همش رفت به زن داره، به زنیت داره، به این که آدم مثلا انقلابی باشه. مثلا سمبل ساوت نودش، یعنی نود جنوبی ماهش که ربط به زندگی قبلیه، یا مثلا میشه گفت به پس لایف فروغ داره، ربط به یک زنی داره که موهاشو میاد کوتاه میکنه و همه رو شوک میکنه. این آدم سمبل زندگی قبلیش این بوده. و این سمبل ها رو سال 1925 اینا رو دیواین کردن از سابیان ها. حالا بعدا براتون توضیح میدم، من خودم سابیان ها رو راجبشون نمیدونستم. این سمبل ها رو یه آقای ایرلندی که درس های صوفیگری میخوند به من، درویش داشت میشد، به من اینا یاد داد و من شوک شدم و بعد خودم اومدم اینا رو پروگرام کردم. حالا بگذاریم. اگه دقت کنین مثلا
برید بخونین دیگه. مثلا یک سمبل خورشیدش میگه که راجب اینه که یک پروفت پاور به وجود اومده، یعنی ایشون یک پیغمبر خیلی با قدرتی هستش این آدم، یه همچین چیزایی. خیلی سمبل هاش مثلا راجب یک پروانه‌ای هستش که میشه گفت این بال سمت راستش یه ذره پرفکت تره، یعنی یه خورده فرق داره با بال سمت چپش. یعنی اینکه چون پروانه کلا سمبل ریبرت هستش، متامورفوسیس هستش، میوتیشن هستش، و انگار مثلا این آدم حتی تو میوتیشن هم یه لول اونورتر رفته و یه متامورفوسیسی اومده توی جامعه آورده و کلا خیلی چیزاش راجع به مثلا تفکرات عمیقش هستش، خیلی شاعری، نمیدونم، خیلی من به نظرم خیلی چیزای معنوی و شعر و شاعری توش میبینم. حالا بعدا اینا رو توضیح میدم برای آدمای دیگه. میگم این تازه هیچی. یه چیز سریع نشون بدم اسلاید، چون این خیلی ربط به الان داره. برین اسلاید 206، برین اسلاید 206 چون ربط به الان داره. اندی بایرن رو دیدین که این آقاهه اندی بایرن که با دوست دخترش رفت تو این کنسرت کولدپلی. خب اوکی، چارت اندی بایرن رو کشیدم و سمبولاشو ببینین. اندی بایرن، این سمبولش اصلا منو شوک کرد. Two little lovebirds are sitting on a fence singing to each other and advertising their happiness to the world. این اصلا عکسش هم حتی شبیه این عکس هست که همه گرفتن. شما فکر کن 360 تا ما از این سمبولا داریم. یکی از سمبولاش بنده خدا، اینو میگم همه آدما رو شما نگاه میکنی یه چیز خیلی عجیب و غریب ربط به زندگیشون، ربط به یه چیز خیلی مهمه تو زندگیشون روی این سمبولا در میاد و خیلی عجیب غریبه. حالا خواستم فقط اینو بگم بعد دیگه تموم کنیم. فکر کنم بعداً دیگه بقیه‌شو. مرسی. سپاس بهار جان، خیلی واقعا عجیب غریبه این چیزا دیگه. حالا عجیب غریبه مگر اینکه ما توی یه دونه ماتریکسی باشیم که همه چی دیتا و اینفورمیشن و کد و اینا باشه. برای همینم هست، حالا من بعداً خیلی زار نشون میدم، برای همینم هستش که من خودم اصلا خوشحال نشدم که برام این چیزا واضح، یعنی یه جورایی برای من این چیزا، یعنی این چیزا رو بعدم و میشه گفت کشفم نکردم، نمیدونم چجوری بگم، این چیزا رو حالیم شد. برای اینکه من خودم خیلی ناراحت شدم وقتی که فهمیدم شاید همچین چیزی باشه. به نظر من آدم شوک میشه، ناراحت میشه که مثلا واقعا ما توی یه دونه ریاضیات داریم زندگی میکنیم. نمیدونم، برای من عجیب بود و برای من زیاد خوشحال کننده نبود. کلا یعنی به هر حال تو فلسفه و اینا ارزش زندگی به اینی که آدم اختیار داشته باشه تو زندگیش، که بتونه خودش زندگیشو مشخص بکنه و وقتی به این سمت میریم یه ذره احساس میکنی بس تو اختیاری نداری، از قبل همیشه اختیار انجام داریم شده. دیگه. ببین قبول دارم حرفتو، ولی یه جورایی همون چیزای فری ویل. فکر کن همین الانم دانش بهمون داره میگه ما ژنتیکه، ما ژنامون این کارا رو داره میکنه. دقیقاً استرولوژی همونه. ما فری ویل رو داریم، ما اختیارات رو داریم. حالا 20% 30% اون خودش خیلیه. میدونی چی میگم؟ مثل دقیقاً ژنتیک. مگه شما الان مثلا ژن مادر پدر، ژن این همه مثلا جد و آباد تو ایران نداری؟ داری دیگه، منم دارم. اگه بخوایم حساب کنیم همونه. ما فقط برامون ما نمیخوایم قبول کنیم. مثلا همون وقتی که داروین اومد تئوریشو داد، تمام دنیا قاطی کردن، چون گفتن اختیار از خدا داری میگیری. ما الان همه داریم قاطی میکنیم، میگیم اختیار داری از دانش از ساینس میگیری. نه، به نظر من همش همونه. ما انیویز به نظر من آدمیزاد، حیوان، هر چی که توی همین زمین هستش و هستی هستش، اون اختیاری که ما فکر میکنیم داریم نداریم، ولی یه چیزی داریم. 20% 30% داریم. اون خودش به نظر من خوبه. به نظر من بر رو مثبت باشیم. که داریم وگرنه هممون یه آقا بالا سر داریم دیگه. اون یه تیکه رو نمیشه کاریش کرد. میخوایم حالا حیوان باشیم، میخوایم آدم باشیم. هر کسی، یکی به من گفت حتی اون سی او بورد چرمن اف د بورد هم یه باس داره. هر کسی یه رئیسی داره. این زندگیه، این حقیقت زندگیه. سپاس تا برنامه بعد. بدرود. مرسی قربان شما. مرسی. خداحافظ.